عجیبی، اصلا اون نگاه اون روز ایشون من هرگز فراموش نمی‌کنم. در همین که ایشون بستن صدای انفجار رو شنیدم. اگرچه او رفت ولی مردم پس از شهادتش بانیان اصلی را به خوبی نشانه گرفتند. یک سال بعد مجاهدت‌های خاموش و عملیات‌های پیچیده تشکیلات سازمان جاسوسی موساد را منهدم می‌کند و این خبر تیتر همه رسانه‌ها می‌شود. عوامل اصلی ترور دکتر مسعود علی محمدی، استاد برجسته فیزیک دانشگاه تهران، دستگیر شدند. بسیار خوشحال شدم و قبل از اینکه شما تشریف بیارین من خواستم نماز شکرانه به جا بیارم. شاید از آن هنگام همسر شهید علی محمدی بی‌صبرانه منتظر چنین دقایقی بوده است. حالا زمان دیدار با تاریکی فرا رسیده. با کوله‌باری از غم و اندوه به این صحنه قدم می‌گذارد. به نامردها و نامردمی‌هایی می‌اندیشد که چگونه تصویر جدایی را ترسیم کردند. او داغ آرزوهای خود را دیده است، اما همچنان گام نهادن در راه شهید را هموار می‌دارد. رو در رو با تاریکی، این سکوت از هر فریادی بلندتر است و این نگاه از هر شمشیری برنده تر. شما میدونی چی کار کردی؟ اصلا متوجه هستی؟ اون جز خدمت چی کار کرده بود؟ واقعا به نظرت حقش این بود؟ میدونی چقدر بیخوابی کشیده بود؟ چقدر زحمت کشیده بود برای اینکه به اینجا برسه؟ تمام وقت و زندگی و استراحتش رو گذاشته بود که به بچه‌هاش برسه، به کشورش برسه. یه ذره فکر کن، دلیلشو به من بگو. من خیلی دوست دارم بدونم. خب بالاخره آدم هر کسی واسه هر کاری که انجام میده باید یه انگیزه‌ای داشته باشه. یه دشمنی مثل اسرائیل که از اول انقلاب دشمنی خودشو به ما ثابت کرده، آمریکایی که دشمنی خودشو از اول انقلاب به ما ثابت کرده، تو راحت بیای وقت خودتو، زندگی خودتو بذاری برای اینا؟ چجوری تونستی تن بدی به یه همچین کاری؟ چطوری تونستی خودتو به خاطر مقداری پول بفروشی؟ خانواده من که شما رو نمیبخشن و همه عواملی که دست داشتن تو این کار و ملت ایران هم شما رو نمیبخشن، چون باعث خسران بزرگی شدین واسه این مملکت. میدونی بچهای من الان چه حسی دارن؟ دختر من میدونی چقدر علاقه به پدرش داشت؟ یا پدرش چه علاقه‌ای به اون داشت؟ تمام زندگیش دخترش بود. چرا با ما همچین کاری کردی؟ من حرفی نمیتونم بذارم. حالا که در لاک سکوت فرو رفته ای، روزی را به یاد آور که گام در راه بی بازگشت خیانت به کشور گذاشتی. اولین ارتباطم با سرویس اطلاعاتی اسرائیل در حدود 3 سال پیش بود. ساعت 4 صبح خواب بلند شدم، قبلش تماس گرفتم، برنامه تغییر نکرده بود، طبق همون دقیقاً عین شرایط قبل، روز قبل پیش رفتم، موتور پارک کردم کنار درخت. حدود 3-4 ساعت بعدش بهم گفتن که برنامه خوب پیش رفته و طبق برنامه 1 باید عمل کنیم. توی همون روز وقتی رفتم خونه پدر خانومم، از تلویزیون تازه متوجه شدم که اون شخص مورد نظر کی بوده. پاداشی که برای من در نظر گرفتن $50,000 به من ندادن نصفش. اصلا نمیدونم اصلا چی شد. گرچه این عامل دست نشانده به دست عدالت سپرده خواهد شد، ولی ادامه دهندگان راه شهید علی محمدی به گونه‌ای دیگر از عاملان و هدایت کنندگان این ترور کور انتقام میگیرند. اینا تصمیم گرفتن انتقام خون شهید ما رو بگیرن. با پیشرفت تو علم، با تحصیلاتشون، با مطالعات زیادشون جای دکتر که خالی نمیمونه، من مطمئنم. ولی این دشمن بود که خودشو با این کار رسوا کرد. این اسرائیل بود که خودشو رسوا کرد با این کار. من نشون داد که چه دشمنی بزرگی داره. چون ما میدونیم که هزینه‌های خیلی زیادی کرده بود تو این راه. من مطمئنم که پشت اسرائیل حتما آمریکا بوده. من مطمئن هستم، چون دشمن اصلی ما از اول آمریکا بوده
در روز حادثه خیلی ها از فریب خوردگان داخلی گرفته تا رسانه های وابسته به سازمان جاسوسی صهیونیست ها تلاش کردند با هر آنچه که در توان دارند ادعاهای مضحک را القا کنند که رژیم تروریست صهیونیستی را در پس پرده گمانه‌زنی‌های مشکوک و حتی پذیرش ترور از سوی گروهک‌های مجهول پنهان نگاه دارند. نیروهایی که ایشان رو از بین بردن داخلی هستند. یعنی میخوام بگم که این فضاسازی که داره شکل میگیره در اثر این انفجار خیلی مشکوک به نظر میاد. کارمون از این به بعد عملی میشه. ما اینجا به طور عملی آموزش میدیم و یه سری معلم‌ها هستن که بهترین های اسرائیل هستن، ما انتخاب کردیم برای اینکه تو را آموزش بدن. ما پول برامون مهم نیست، میلیاردی خرج میکنیم. و توی اون روز بود که برای اولین بار ماکت خونه آقای علی محمدی رو اونجا به من نشون دادن. به زودی گزارشی از نحوه کشف این شبکه جاسوسی خواهید دید که خواب صهیونیست ها را به کابوسی وحشتناک مبدل خواهد کرد. آسفالت جلوش همه چیز سلام. در ابتدای وبگردی 23 این هفته سری میزنیم به سایت‌های دولتی که هفته قبل وعده‌شون رو داده بودیم. سایت‌هایی که میلیون‌ها تومان هزینه دارن اما حال و روز چندان خوشی ندارن. اول به صفحه پیوندهای سایت شورای اطلاع رسانی دولت به عنوان مرجع رسمی سایت‌های دولتی میریم. اولین سایت راهن جمهوری اسلامی ایرانه که همونطور که مشاهده می‌کنید یه پیغام مبهم رو نشون میده. سایت بعدی سایت بنیاد مستضعفانه که از فروردین ماه سال 89 به روز نشده. پایگاه اطلاع رسانی دادگستری تهران که از خیلی قبل‌تر به این روز افتاده گویا هک شده و کسی هم سراغی ازش نگرفته. این هم سایت بورس سرمایه گذاری ایرانه که آخرین به روز رسانیش به بیش از یک سال قبل برمیگرده. سایت حوادث غیر مترقبه وزارت کشور هم گویا دچار یه حادثه غیر مترقبه شده. وقتی داشتم در مورد این سایت‌ها تو اینترنت سرچ می‌کردم به یه مورد جالب‌تر هم برخوردم. اینجا مراسم افتتاح سایت استانیار با حضور رئیس جمهور در تاریخ 1 مرداد 89. از شما چه پنهون که این سایت از چند روز بعد از افتتاحش اصلاً به روز نشده تا اونجایی که کل بازدیدهای یه ماه اخیرش از 370 نفر تجاوز نمی‌کنه. این هم شکار این هفتمون از تصاویری که در فضای مجازی منتشر شدن. Oh my god, that guy took the cop to shut up. Oh my god. I got it on videotape. I got him getting this on videotape. I'm getting it on videotape. Shh. اگر شما جز اون دسته از افرادی هستید که نسبت به افزایش غیرقانونی قیمت تاکسی و آژانس ها شکایتی دارید، سایتی رو براتون پیدا کردیم که فکر میکنم خیلی کمکتون کنه. برای این منظور کافیه به سایت www.nezarattaxi.ir مراجعه کنید و مشخصات خودروی متخلف رو وارد کنید. خب از پرکلیک ترین تصویری که این هفته بین کاربرای ایرانی تو فضای مجازی رد و بدل میشد، تصویر طنزی بود درباره کانال‌های ماهواره‌ای فارسی زبان. اگه این تصاویر طنز رو با تصاویر اصلی بعضی شبکه‌های ماهواره‌ای مقایسه کنیم، متوجه میشیم چقدر تونسته واقعیت‌ها رو بگه. وبگردی 23 یک گوشه‌ای از این مقایسه ها رو انجام داده.
همه تو این شهر میگن تو مدارج ترقی رو خیلی زود طی کردی. خیلی لطف داری، خیلی زیاد. تو همیشه خودت تو جزو کسایی بودی که خیلی به من کمک کردی. ممنونم. خیلی لطف داشتی، خیلی خونگرم. همیشه آدم باید بدونه که کی براش زحمت کشیده. من به این مسئله خیلی اعتماد دارم و تو میدونم برای من خیلی زحمت کشیدی. تو اون زمانی که ما با هیچی چه زحمتایی میکشیدی اینا. بسیار خوشحال هستم، من برام خیلی خوب جواب دادی و همه چیزهایی که من میخواستم و پرسیدم و جوابش. بی شعوری که زنگ میزنه اینجا فحش میدی، هرچی لایق خودت و خانوادت به من میگی. به این ایمیل گوش کن، یه دختر 8 ساله فرستاده. من که دنبال قدرت و ثروت نیستم که، من نمیخوام رئیس جمهور بشم. حالا فکر کردی من الان اومدم که مثلا برم حامد کارزای ایران بشم؟ برو بابا خوشت میاد. این ایمیل رو نشون بدی، ایمیل رو نشون بده. خاک تو سرت، با اون ایمیل نشون دادنت برگرد. آقای کارگردان، اون کارگردان ما باز خوابش بود. کارگردان جان، یکی دیگه هم بود. شما با این که گاوه. من گدایی نمی کنم، من برای وطنم، به عشق وطنم و به هموطنم میفروشم. اگر هم گدایی میکنم از ملت، پیشگاه ملت ایران گدایی میکنم. خب به خونه مرد بگید پدر سگ. این آب ایران عوضی، این آب ایرانه، این خاک تهران پارس $870. من کار میکنم. همین صدایی که امروز شما میشنوید، این پرچم ایران دونه $1. مدیون همون پرچم فروشی شهرام پرچم فروشی. مردک کجا فهمیدی؟ جواب منو بده، منبع چی؟ از کجا فهمیدی؟ از کجا فهمیدی مردک؟ خانومی که تماس میگیری از من میخوای حقایق رو برملا کنم. خواهر من، هموطن من، برادر من، عزیز من. درود بر شما. آقا سلامت کردم. موزیان نصدا ولی خواستم از این آقای صفوری سوالم اینه، اصلا زودتر ببندیدش بره این دوزاری. نکته جالب این طنز واکنش هایی بود که این شبکه‌های ماهواره‌ای بعد از دیدن واقعیت‌های خودشون نشون دادن. اونقدر از حادثه‌ای که پیش آمده سرگیجه دارم که به سختی میتونم تمرکز داشته باشم. من پشتم لرزید. با شما و با این دوربین خداحافظی میکنم. هفته پیش در وبگردی 23 خبری رو پیرامون استفاده سایت شهرداری تهران از نام‌های قدیمی خیابان‌ها در نقشه‌های این سایت منتشر کردیم. در پی انعکاس این خبر، شهرداری تهران با اصلاح کردن بخشی از نام‌ها وعده کرده که این نقیصه تا فردا مرتفع خواهد شد.